یه روز به من گفت چقدر دستمزد میگیری عقیلی؟ گفتم آقا 25 تا. دیروز یه صحبت کردن دارم میرم قرارداد. چرا 25 تا میگه؟ خب نمیدم. ماشین چیه؟ گفتم ماشینم پیکانه. گفت آه پول پیکانه بهت میدن. گفتم یعنی چه آقا پول پیکان میدن؟ گفت همین الان میری یه ماشین بالای 100,000 تومانی میخری، همین الان، بس فردا میری با اونا قرارداد میبندی. ما رفتیم این ور بگرد اون ور بگرد. خب همه بنز دارن، همه کراسلر دارن فلان. من یه ماشین اومد بود تویوتا آورده بود، گفت 100 تا دونه در دنیا ساختش، برای دنیا ساخته شده، 5 تاش اومده ایران. یه ماشینی بود یخچال داشت و فلان داشت و مرسدس بنز بود 105,000 تومان، این بود 148,000 تومان. آقا ما خوب داریم میخریم، خوب اینو میخریم دیگه. دست راه من بودی. خریدیم و فردا رفتیم تو لاله‌زار، دیدیم همه دور ما جمع شد توی چیز ارباب جمشید بخشید، همه دور ما جمع شدن فلان. این ستاره آقا مبارک مبارک. اون استودیویی که اسکار فیلم من می‌خواستم کار بکنن پنجره رو وا کردن، این ماشین بزرگه یه رنگ متالیک و فلان و این حرفا. رفتیم بالا و اینا چاکر آقای عقیلی آقا مبارک باشه. چند خیلی 148,000 تومان. 148,000 ما مشاهده. واقعا ما یه فیلم داشتیم ما رو تصمیم گرفتیم شما کار کنیم، خدا بودجه بیشتر از 50,000 تومان نداریم. یهو 2 برابر شد. یهو 2 برابر شد. یهو شخصی متاسفم واقعا. یهو همه چی عوض شد، همه چی دگرگون شد. خلاص